دوستان سلام. خودروهای چینی در کشور به صورت گسترده وجود دارند و به نظر من بیشترین نوع خودروی چینی خودروی MBM X33 هستش. توی این ویدیو قرار با همدیگه جانمایی قطعات موتوری و زیر کاپوت خودروی MBM X33 رو یاد بگیریم. دوستان در نگاه اول اگه دقت کنید این باتری خودرو هستش که به وسیله نگهدارنده اون و بسته باتری مشخص هستش، بسته منفی، بسته مثبت. قسمت پشتی اون مخزن مایع ترمز هستش که پشت اون بوستر ترمز قرار داره. سرکمک سمت راننده، ECU خودرو رو که می‌بینید که اینجا قرار داره. همچنین جعبه فیوز کوچیک خودرو، یه جعبه فیوز هم در پشت داوش از زیر فرمون قرار داره. مخزن هواکش هستش که توسط خرطومی هواکش به دریچه گاز متصل میشه. این سنسور جریان هوای ورودی هستش که روی در واقع جنب و لوله هواکش قرار داره. این شلنگ که زیر این قرار داره شلنگ بخارات روغن هستش که به سرسیلن متصل هستش، به دریچه متصل هستش. این قسمت که میبینید سنسور میلسوپاپ هوا و سنسور میلسوپاپ دود. این خودرو چون داره دو تا میلسوپاپ هستش، دود و هوا، دو تا سنسور میلسوپاپ داره. این قسمت هم اگه نگاه کنید شیربرقی OCV هستش که مربوط به سیستم CVT، یکی برای میلسوپاپ هوا و این پشت هم یکی برای میلسوپاپ دود. اگه دقت کنید اینجا وایرها رو می‌بینید که روی شمع‌ها قرار دارن و برای درآوردن شمع‌ها شما باید وایرها رو بیرون بکشید و به قسمت شمع‌ها برسید. مانیفولد گرم یا همون اگزوز هست که قسمت پشت قرار داره. بلوکه ABS رو مشاهده میکنید در این قسمت. این بلوکه ABS هستش. لوله های کولر هستش، لوله فشار قوی های پرژر که لوله باریکتر هستش و لوله در واقع فشار ضعیف قسمت بالاتر اون قرار داره. این در واقع لوله هایی که اینجا میبینید هم مربوط به مربوط به بلوکه ABS هستش که شیرهای ورودی و خروجی اون هست. همونجور که میبینید این قسمت سویچ 3 مرحله‌ای یا سنسور فشار گاز کولر هستش که اینجا قرار داره. شلنگ هیدرولیک متصل به مخزن مایع هیدرولیک، روغن هیدرولیک. قاب در واقع تایم هستش که اینجا قرار داره، روی اون چرخ دنده های CVT قرار داره. مخزن مایع انبساط یا مایع خنک کننده خودرو یا مخزن رادیاتور اینجا قرار داره که از طریق یک شلنگ به خود رادیاتور متصل هستش و این قسمت هم که رادیاتور و فن این خودرو مشاهده میکنید. گیج روغن رو میبینید. در خودروهایی که گیج اونها این رنگی هستش دقت داشته باشید که دارای اویل کولر یا خنک‌کن روغن هستش. خنک‌کن روغن این ماشین هم زیر یعنی بعد از فیلتر روغن هستش. دست موتور رو میبینید این قسمت قرار داره مشاهده میکنید. سرکمک سمت شاگرد، نکته‌ای که بخوام خدمت نقل کنم این هستش. ببینید این سرکمک با تعویض چه خیلی خطرناکه، دور اون کاملا خورده شده و یکی از ایراداتی که این ماشین داره همین بحث سرکمک‌های ضعیف اون هستش. یک ایراد دیگه‌ای که این خودرو داره، این موتور داره، نشتی روغن هیدرولیک از لوله و شلنگ‌های فشار قوی هستش، از قسمت پرسینگ اون هستش و حتما باید در صورت نشتی هیدرولیک و کم شدن مخزن مایع هیدرولیک یعنی این شما باید حتما بررسی دقیق انجام بدید. این قسمت شیربرقی کنیستر رو می‌بینید اینجا قرار داره که توسط یک لوله ببینید اینجوری که می‌بینید از سمت در واقع کنیستر اومده وارد شیربرقی شده و از لوله پشتی اون به سمت مانیفولد
سرد رفته. این قسمت که می‌بینید دینام خودرو هستش که تصمیه دینام روی اون سوار شده. درب روغن ریز همونجوری که مشاهده می‌کنید اینجا قرار داره. ریل سوخت و سوزن‌های انژکتور قابل دسترسی هستش. این ریل سوخت هستش که اینجا می‌بینید. این هم در واقع در پوش دست سیم هستش که روی اون سیم‌های دست سیم سیستم سوخت‌رسانی قرار داره. سوزن‌های انژکتور هم سوکتشون رو می‌بینید دونه دونه روی اونها سوار شده. این هم سوزن انژکتوری که مشاهده می‌کنید. سنسور اکسیژن در این خودرو اینجا قرار داره. اگه دقت کنید این سنسور اکسیژن بالایی خودرو از پایینش هم که بعد از کاتالیسته. فشنگی آب و ترموستات اون این قسمت قرار داره که حالا به صورت کامل بخوام نشونتون بدم، این جنطه که ادامه میدید میخوره به ترموستات خودرو و یکی از ایراداتی هم که هستش این ترموستات معمولا بعد از 70 تا 80,000 کیلومتر قفل میکنه و حتما باید تعویض بشه. همچنین این هم که درب مخزن مایع شیشه شور هستش و شما باید از این قسمت شارژ کنید مخزن شیشه شور رو. در این قسمت اگه مشاهده کنید این کندانسور کولر هستش که بعد از رادیات قرار میگیره. این قسمت یکی از ایرادات شایع دیگه که این موتور داره روغنریزی از درب سوپاپ هستش. دقت کنید که واشر درب سوپاپ اون حتما بعد از کیلومتر خاص دچار روغنریزی میشه. نگاه کنید تو این پیچو، این ناشی از همین روغنریزی که خدمتتون عرض کردم و حتما باید این واشر این هم عوض کنیم. دریچه گاز خودرو در واقع انتهای هواکش قرار داره. اینجا دریچه گاز برقی خودرو قرار داره زیر این جنط که برای شستشوی و سرویس دریچه گاز بین 50 تا 60,000 کیلومتر حتما شستشو و سرویس این دریچه گاز رو انجام بدید. خب دوستان ممنونم که این ویدیو رو مشاهده کردید. برای همه اونایی که خودروی AVM دارن مخصوصا AVM X33 بفرستید. موفق و مایل و پیروز باشید.